آقای عیسی شریفی 100,000 میلیارد تومان در سالی که دلار فقط 3,000 تومان بوده گردش مالی فساد داشته. آقای قالیباف هم رئیس این مجموعه بوده، دریغ از این که یک گزارش یک خطی به مردم ارائه بدن که الان آقای عیسی شریفی کجا تشریف دارن. حتی در این حد هم مردم محرم نیستن. یعنی این میشه که آقای قالیباف فارغ از اینکه توش سهم داشته یا نداشته، اصلا من به ایناش دخالت نمی‌کنم که فایل‌های صوتی معلوم شد که آقای قالیباف کیف 7 میلیارد تومانی تحویله تو این فایل‌های صوتی که از سپاه منتشر شده. فقط میگم ایشون رئیس مرکز جایی بودن که توش 100,000 میلیارد تومان گردش مالی فساد بوده. آقای احمدی مقدم به عنوان فرمانده نیروی انتظامی ایران در جایی بودن که 2 میلیارد یورو پول نقد گم شده. 2 میلیارد یورو پول نقد گم شده. فقط به 3 سال زندان محکوم شدن. 3 دقیقه هم زندان نرفتن. حکم قطعی زندان دارن. در حالی که یه دونه مجرمی رو که توی تبریز، توی ارومیه، تو روستاشون رفته یه جایی دزدی کرده، 4 تا انگشتشو قطع میکنن، میگن حکم اسلام. ولی 2 میلیارد دلار پول یورو پول گم شده. آقای احمدی مقدم 3 دقیقه زندان نرفت. تنها اتفاقی که براشون افتاده اینه که بدون اطلاع مثلا برکنار شد.